گوشی کی داره زنگ میزنه؟ ببینم الان حالت چطوره؟ الو تارا جان، منم بلال. تارا جان، راستش تارا جان در حال حاضر پیش مادر شوهرش نشسته. آهان ببخشید، من بعداً بهش زنگ میزنم. اون بعدنم نمیتونه صحبت کنه. حتی اون خیلی نمیتونه با کسی حرف بزنه. یعنی چی؟ من منظورتون رو نفهمیدم. ببخشید شما کی هستین؟ شما دقیقاً من کیم؟ کی نیستم؟ این موضوع رو فعلا بیخیال بشید. اگه شما برای تارا میتونید کاری بکنید پس لطفاً انجام بدید. شما هر کی که هستید لطفاً اونو از دست این آدما نجات بدید. اونو پسرش اینجا خیلی اذیت میشن. الو الو این برای توی. این که خیلی خوشگله، اما فرهان این خیلی گرون به نظر میرسه. میدونم، اما نتونستم مانع خودم بشم. همین که چشم به هم خورد بی اراده یاد تو افتادم و منم خریدمش. و در ضمن بیشتر از قیمت هدیه‌ای که بهت میدم با ارزش داره. این هدیه رو، اولین هدیه دوستیمون در نظر بگیر و قبولش کن. من اینو نمیتونم قبول کنم فرهان. چرا؟ چرا نمیتونی قبول کنی؟ همه زندگی نامه بلالو باید در بیارم. این بار یه کاری میکنم که خودت از چشم خودت بیفتی تارا. شما اینو به زندادش زرین بدین. هدیه زرین رو بهش دادم. هدیه زرین رو دادم. این برای توه. حالا تو اینو نگه میداری یا میندازیش دور؟ فرهان تو اینجایی؟ من همه خونه رو دنبالت گشتم. آره تو حاضر شدی؟ آره من حاضرم. باشه درسته، پس بریم که دیرمون نشه.